در همین رابطه همراه میشیم با امید معماریان، روزنامه‌نگار که از دیترویت همراه ما هستن. آقای معماریان خیلی خوش اومدید. انتخابات مقدماتی در اون حزبی کنگره در ایالت جورجیا به نظر شما چه اهمیتی داره و کاندیدای مورد حمایت ترامپ چقدر شانس پیروزی در این انتخابات رو داره؟ ایالت جورجیا به هر حال خیلی مهم هست به خاطر اینکه همین ایالتی هستش که آقای ترامپ به حال سال 2020 اونجا باخت و فرماندار این ایالت و وزیر داخلی این ایالت جمهوری خواه بودن و علارغم اینکه آقای ترامپ چند بار ازشون خواست که به هر حال نتایج رو یک جوری دیگه بازم یعنی بازشماری کنن و تایید نکنن، همچنان کار خودشون رو انجام دادن و از این جهت در طی یک سال و نیم گذشته آقای ترامپ بارها به اینا حمله کرده، به فرماندار ایالت جورجیا و وزیر داخلش، و از این جهت خیلی مهم هستش که آقای ترامپ که معمولاً در ایالت‌های مختلف روی کاندیداهایی در واقع سرمایه گذاری میکنه و ازشون حمایت میکنه که شانس بردنشون بالا هست و از این جهت به هر حال یه سنتی رو ایجاد کرده، در ایالت جورجیا داره از کسی حمایت میکنه، از سناتور سابق این ایالت حمایت میکنه که در واقع در خود این ایالت زیاد محبوب نیستش و فرماندار محبوبیت بیشتری داره. بنابراین در نظرسنجی هایی که انجام شده تا این لحظه به نظر میرسه که اون شخصی که ازش برای ترامپ حمایت نمی کنه شانس خیلی بالایی رو داره، برایان کمپ در ایالت جورجیا. به علاوه مسئله دیگه که در واقع شب قبل از انتخابات اینو خیلی حساس تر کرده انتخابات رو، حضور مایک پنس هست، معاون ریاست جمهوری آقای ترامپ، که از فرماندار این ایالت حمایت کرد. در واقع آقای ترامپ با یک کاندیدای وارد میشه که کاندیدای دیگر معاون سابقش در واقع ازش حمایت میکنه و شانس بیشتری داره. بعد امشب دیدیم که کمپین آقای ترامپ یه حمله خیلی جدی به آقای پنس کردش و از این جهت هم به هر حال باعث شد در آمریکا این رقابت در ایالت جورجیا به هر حال بیشتر در خبرها باشه و در کانون توجهات باشه. به هر حال فردا مشخص خواهد شد که این اتفاق نتیجه چه خواهد بود. خب به هر حال در ایالت جورجیا یک جوری از ترکیب جمعیتی که خیلی از مردم آقای ترامپ رو دوست دارن، ولی در عین حال ممکن است برای مثلا انتخابات داخلی خودشون و افراد دیگه هم رأی بدن. از این جهت هم بازم شانس فرماندار کنونی ایالت که آقای ترامپ ازش حمایت نمی‌کنه بالا هستش. خب آقای معماریان، حمایت از کاندیدان جمهوری خواه میتونه استراتژی خود ترامپ باشه برای محک زدن اینکه چقدر محبوب هست در بین جمهوری خواهان و چقدر شانس داره تا در انتخابات ریاست جمهوری بعدی شرکت کنه؟ به نظر میرسه که استراتژی آقای ترامپ همین باشه که در به هر حال در ایالت‌های مختلف از کاندیداهای مختلفی حمایت میکنن ایشون، به خصوص از نظر چینش به هر حال کاندیداها و افرادی که حمایت میکنن یک به هر حال ترکیبی وجود داره که به نظر میرسه که افرادی که شانس بیشتری دارن از نظر ایشون که برای که پیروز بشن در انتخابات مقدماتی ایشون انتخاب میکنن. مثلا در ایالت آیوا از جی دی ونس حمایت کرد که مثلا 4 سال قبل از ایشون در مورد ایشون خیلی حرفای بدی زده بود اینها، ولی خب با توجه به تغییراتی که انجام شده بود اینها، وقتی که وفاداری خودش با آقای ترامپ مثلا ثابت کرد، ایشون از جی دی ونس حمایت کرد و ایشون هم رقابت مقدماتی اوهایو رو برد. در مجموعه از ایالات مختلف آقای ترامپ این سیاست به هر حال داشته و در بسیاری از این حوزه‌ها پیروز شده، البته در برخی از جاها هم کاندیداهاش پیروز نشدن. مسئله‌ای که وجود داره، بسیاری میگن که آقای ترامپ لازم نیستش که اگر که میخواست سال 2024 کاندید ریاست جمهوری بشه، لازم نیستش که سرمایه سیاسی خودش در ایالت‌های مختلف خرج بکنه و به هر حال اون اومدن و نیومدن خودش رو گره بزنه به اینکه چقدر در ایالت‌های مختلف برام توفیق داره. به علاوه اینکه به هر حال در خیلی از جاهایی که به هر حال به آقای ترامپ اقبال دارن و ایشون طرفدار زیادی داره، ممکن استش که افراد به دلایل دیگه بخوان که افراد دیگه برای پست‌های محلی و ایالتی انتخاب کنند، مثل همین جورجیا که مثلا فرماندارش کسی هستش که در اون ایالت به هر حال خیلی میشناسنش، کارهای زیادی کرده و در اون ایالت محبوب هست. همون کسایی که میگن که آقای ترامپ ممکن است در ریاست جمهوری رأی بدن، گفتن که در مورد این انتخاب فرماندار به هر حال به اون کسی رأی میدن که آقای ترامپ ازش حمایت نکرده. بنابراین از جهات مختلف این یکی از استراتژی‌ها بوده و با تجربه اینکه افراد مختلف مثل مایک پنس یا مقامات سابق دولت آمریکایی، کاندیدای جدید ریاست جمهوری که در سال 2004 ممکن استش که حضور داشته باشن، اونها هم بخوان که وارد این عرصه بشن که از برخی از
کاندیدا حمایت بکنن، از این جهت بسیاری معتقد هستن که حتی استراتژیست‌های انتخاباتی جمهوری‌خواه که برای آقای ترامپ ممکنه هزینه زیاد داشته باشه، ولی قطعاً این بحث خیلی جدی هستش که آقای ترامپ در سال 2024 میخواد که در واقع در انتخابات شرکت بکنه و در نظرسنجی مختلف هم در میان کسانی که به هر حال احتمال میده که کاندیدای ریاست جمهوری باشه از حزب جمهوری‌خواه، به نظر میرسه که شانسشون از همه بیشتر باشه.